داستان راست. روزی در سرزمینی نزدیک به دریا مرد ثروتمندی همراه با خانواده‌اش زندگی می‌کرد. مرد که تاجر پارچه بود و هیچ روزی نبود که کشتی‌های پر از پارچه و ابریشم را به سرزمین‌های دیگر نفرستد. به قدری ثروتمند بود که مردم شهر می‌گفتند اگر همه طلاهای ذخیره شده توی خزانه‌اش را هم توی دریا بریزد، باز همانقدر اینجا و آنجا پول و جواهر و پارچه دارد که هیچ آسیبی به او نمی‌رسد. مرد تاجر که جمال نام داشت همسری داشت به اسم شهربانو. شهربانو و جمال هم صاحب 3 فرزند دختر به نامهای ستاره و سهیلا و سودابه بودند. جمال روزهای زیادی را دور از خانه می‌گذراند. در تمام این مدت همسر و دخترانش فکر می‌کردند که مرد خانه به دنبال کسب و کار و تجارتش آنها را ماه‌ها تنها می‌گذارد، در حالی که داستان در پشت پرده جور دیگری بود. جمال در چند شهر مختلف که هر کدام فاصله قابل توجهی از همدیگر داشت تشکیل خانواده داده بود. در پشت کوه‌های شمالی همسر دیگری داشت که از او صاحب فرزندی نشده بود. آن طرف دریا درست در میانه جنگل در روستای خوش آب و هوا همسر دیگری در کار بود با 4 فرزند دختر و هیچ کدام از خانواده ها از وجود دیگری اطلاعی نداشتند. روزی از روزها وقتی که پدر خانواده داشت دوباره راهی سفر می شد، ستاره و سهیلا مثل همیشه در حال سفارش سوغاتی هایی بودند و لیست بلند بالایی تهیه کرده بودند تا بعد از چند ماه آنها را از دست پدر تحویل بگیرند. ولی سودابه که کنجکاوتر و پر جنب و جوشتر از خواهرانش بود، هی اینور و آنور میرفت و بین وسیله ها و بار و بندیل پدرش سرک میکشید تا اینکه چشمش به گردنبندی افتاد که پدر دقیقاً این آن را برای مادرش آورده بود. سودابه نزدیکتر رفت و وقتی به سمت گردنبند جواهر دستش را دراز کرد، دید که یکی دیگر هم مثل آن یکی هست. سودابه با حالتی متعجب و البته پرسشگر گردنبندها را در دست گرفت و آنها را پیش پدر برد. از او پرسید اینها را هم تهیه کرده اید که اگر مادر گردنبندش را گم کرد غمی نداشته باشد؟ ستاره و سهیلا خندیدند، ولی جمال دستپاچه شد و سودابه و مادرش هم با شک و سؤال به او نگاه می‌کردند تا اینکه بعد از چند لحظه جمال تاجر آن 2 گردنبند را از دست دخترش گرفت و با عصبانیت به او گفت اینها پیش من به امانت گذاشته شدند و قرار است در راه برگشت آنها را به صاحبانشان پس بدهم. کی می‌خواهی عادت بد فضولی را از سرت بیاندازی دختر؟ مرد تاجر طوری برخورد کرده بود که نه تنها بدهکار نشود بلکه ادای طلبکارا را هم در بیاورد. سودابه نباید فراموش میکرد که پدرش مرد باهوش و زیرکی است و باید برای برملا کردن راز او بسیار محتاط عمل کند، هرچند که هیچ کدام از آنها خبر از راز بزرگ پدرشان نداشتند. جمال تاجر سفر چند ماهش را آغاز کرد و از خانه دور و دورتر می شد. بعد از هفته ها سفر روی دریا و خشکی بالاخره آنها به مقصد رسیدند. جمال بعد از سر و سامان دادن به اوضاع کشتی ها و اموال و اجناسش رفت تا به خانواده دومش سری بزند. دخترها که ماه‌های طولانی پدرشان را ندیده بودند با شور و اشتیاق به سمتش دویدند و هر کدام بعد از گرفتن سوغاطی‌هایشان به خانه برگشتند. همسر دوم جمال برای شوهرش سفره خوشاب و رنگی تدارک دیده بود و خوشحال از اینکه قرار است برای چند هفته‌ای هم که شده مثل خانواده‌های روستا آنها هم خانواده کاملی باشند. مرد تاجر که همیشه در حسرت داشتن فرزند پسری بود باز به فکر زن گرفتن افتاده بود و
اصلا قصد واقعیش از این سفر و رفتن به مناطقی جدید این بود که همسر چهارمی هم اختیار کنند تا شاید از او صاحب پسری بشود و به آرزویش برسد. خلاصه بعد از چند هفته مرد با جیبی پرپول از فروش پارچه ها سوار کشتی شد و به سوی کوههای شمالی و بعد از آن هم سر زدن به سومین همسرش بود که به فاصله کمی از به دنیا آمدن آخرین دخترش با او ازدواج کرده بود. حالا مرد تاجر به خانه رسیده بود. خانه سوت و کور بود و معمولاً تاجر کمتر از 2 خانه دیگر آنجا می ماند. همسر جمال غذای مختصری برای شوهرش آماده کرده بود و گویا اصلاً از برگشتن او خوشحال نبود، چرا که او هم می دانست به خاطر نازا بودنش همسرش به سردی با او برخورد می کند و فقط به خاطر اینکه هر دوتایشان تنها نباشند زن و شوهر باقی می ماندند. در سکوت وقتی که آن 2 نفر مشغول خوردن شام بودند، جمال سومین گردنبند را از جیبش درآورد و با لبخندی کج و معوج آن را به سوی همسرش گرفت. به او گفت که گردنبند را به عنوان سوغاتی از او قبول کند. جمال به همسرش گفت که از این گردنبند فقط یکی ساخته شده و او هرگز چنین گردنبندی شبیه به آن را هیچ جایی نخواهد دید. همسرش هم با خیال به اینکه دنیا دارد روی خوشش را به او نشان می‌دهد از او تشکر کرد و گردنبند را به گردنش آویخت. صبح روز بعد مرد تاجر با صدای جارچی حکومتی از خواب بیدار شد. جارچی داشت از مسابقه‌ای حرف می‌زد که متفاوت از همه مسابقه‌ها و آزمون‌هایی بود که مردم تا به حال دیده بودند. در حالی که مرد داشت با دقت به حرف‌های جارچی گوش می‌داد، همسرش گفت چند روزی است که این بساط را داریم. مثل اینکه چند ماه پیش تنها داماد پادشاه شاه دخت را فریب داد و همراه یک زن دیگر از اینجا فرار کرده. حالا پادشاه برای اینکه از ناراحتی دخترش کم کند تصمیم گرفت مسابقه‌ای برگزار کند. مسابقه راستگورترین مرد سرزمین و قرار است که برنده مسابقه هم با شاه دخت ازدواج کند. زن ادامه داد البته اینطور که مردم میگفتند فکر میکنم از بس شاه و دخترش آن مرد را اذیت کردند او حماسی شده و فرار کرده و داستان اینکه پای یک زن دیگر در میان بوده از بیخ و بن دروغ است. جمال اما در ذهنش در حال نقشه چیدن بود. او با خودش فکر کرد که با به وجود آمدن این شرایط چرا او نباید داماد شاه بشود. او فکر میکرد از آنجایی که هیچ کدام از زنها و فرزندانشان اهل گردش و تفریح نیستند، پس امکان ندارد برای تماشای این مسابقه این همه راه را از گوشه های مختلف سرزمین تا پایتخت بروند. از طرفی چون آنها هیچ کدام از آنجا حضور نخواهند داشت و هر 3 هم به جمال اطمینان کامل داشتند، پس نه در ثابت شدن راستگویی او به پادشاه و دخترش مشکلی به وجود می آمد و نه اگر به فرض محال این قضیه به گوش هر 3 زن می رسید آنها به همسرشان شک می کردند. شاید همسر سومش از این نظر ممکن بود دچار شک بشود که او هم با وجود هدیه گرانبهایی که از جمال گرفته بود به شک افتادنش ناممکن به نظر می آمد. در طرف دیگر داستان از آنجایی که پادشاه چند نفر از جارچی‌هایش را به هر گوشه سرزمین برای اعلام این خبر فرستاده بود، پس 2 خانواده دیگر مرد تاجر هم از این موضوع با خبر شده بودند. ستاره و سهیلا این خبر را به مادرشان گفتند و بی خبر از اینکه چه اتفاقی انتظار آنها را می‌کشد، داشتن پادشاه و دخترش و خانواده سلطنتی را مسخره می‌کردند. سهیلا گفت مردم میگن داماد بیچاره شاه آنقدر از زنش سیلی خورده که به کوه و بیابان سر گذاشته. ستاره ادامه داد تازه من شنیدم مرد گنده به خاطر کتک هایی که از زن و نوکرای پدر زنش میخورده زار زار مثل بچه ها گریه میکرده و هر 2 خواهر حرف میزنند و میخندیدند.
شهربانو میگفت حالا انقدر بگین که پس فردا که ازدواج کردید خودتونم همچین بلاهایی سرتون بیاد. ستاره گفت فکر کنین من فقط به خاطر اینکه شوهرم از کثیف بودن لباسا گله کرده اونو با شلاق اسب بزنم. سهیلا هم گفت من چون شوهرم 1 ساعت دیرتر برگشته با سطلی که توی چاه میاندازیم محکم بزنم تو سرش و انقدر مثل فرفره دور خودش بچرخه که بیهوش بشه. دختر و مادر همزمان به حرفهای همدیگه میخندیدند، اما در اتاق کناری سودابه در حالی که مشغول گوش کردن به خبری است که جارچی اعلام میکند زیر لب میگوید باید جالب باشه. سودابه به اتاق کناری می رود. جلوی مادر زانو می زند و می گوید ما که تا به حال به غیر از باغ‌های اطراف خانه جایی نرفتیم. چطور است که همراه همدیگر به پایتخت برویم و هم برای دیدن مسابقه هم تفریح؟ سهیلا روی شانه خواهرش می زند و با چشمانی درخشان می گوید آره راست میگه مادر، لطفاً بریم هم فال هم تماشا. الانم که پدر نیست تا اجازه نده. مادر لطفاً. حالا هر 3 تا دختر مادر رو کلافه کرده بودن تا به پایتخت برای یک مسافرت چند روزه برند و قبل از برگشتن پدر اونها هم به خونه برگردن. شهربانو وقتی دید چاره‌ای نداره در برابر دخترانش تسلیم شد و قرار بر این شد که 2 روز دیگه اونا خونه رو ترک کنند تا سر وقت و درست در روز مسابقه بتونن به پایتخت برسند. اما در خانه دوم این 4 دختر دیگر تاجر بودند که زودتر از خانواده اول تصمیم به سفر گرفته بودند. آنها باروبندیلی بسته و منتظر افراد دیگر از روستا بودند تا با اونها همراه بشن و همگی با هم به پایتخت مسافرت کنند. مادر خانواده هم بسیار خوشحال بود از اینکه بعد از مدت‌ها قرار بود به مسافرت خانوادگی برند، اما از این هم دلگیر بود که چه حیف که همسرش همراه اونا نیست. در سمت دیگر ماجرا مرد تاجر بدون اینکه نظری در مورد این خبر پیچیده در سرتاسر سرزمین به همسرش حرفی بزنه به سمت مقصد تازه تعیین شده داشت به حرکت در می آمد. مرد تاجر فاخرترین لباسهای خودش رو به تن کرده بود و صندوقچه ای از جواهرات رو با امید اینکه به زودی صدها برابر اون رو صاحب خواهد شد برای شاه دختهیه کرده بود. مرد از همسرش خداحافظی کرد و به او گفت مبادا حرفای این جارچیا باعث بشه تو مشتاق به دیدن این مسابقه مسخره بشی. شاه و اطرافیانش با این کار فقط میخوان اندکی سرگرمی برای خودشان داشته باشند. جمال دورو و مکار از یارانش جدا شد، به راه افتاد. روزها از پی هم میگذشت و وقتی که فقط 3 روز به زمان مسابقه باقی مانده بود در خانه همسر سوم به صدا درآمد. زن همسایه خبر از این داد که عده‌ای از مردم همراه همدیگر قصد رفتن به شهر را دارند. او هم آمده تا این خبر را بدهد تا اگر همسر سوم هم هست همراه آنها به تماشا برود. زن مدتی فکر کرد، بعد با خودش گفت حالا که اوضاع زندگیش دارد رو به راه می شود پس دلیلی ندارد که کنج خانه بنشیند و قصه بخورد. او دعوت زن همسایه را قبول کرد. فوری با اندک وسیله‌ای که برای سفر کوتاهش تهیه کرده بود راهی شهر شد. بعد از پیش و تاب‌های زیاد بالاخره روز موعود فرا رسید. همه مردم در میدان شهر جمع شده بودند و چشم انتظار شروع مسابقه بودند. شرکت کنندگان قرار بود یکی یکی از راه برسند و از آنجایی که آنها مدتی قبل خودشان را معرفی کرده بودند بیخبر از آنها افرادی از قبل برای پرسجو در مورد آنها به محله هایشان رفته بودند. اما در این بین فقط تاجر بود که احتمال چنین اتفاقی را میداد. بنابراین خودش را مردی تنها جا زده بود که دکان کوچکی در نزدیکی اسکله دارد. جمال چند روز قبل از معرفی خودش به عنوان شرکت کننده دکان نزدیک
اسکله خریداری کرده بود به همراه 2 نوجوانی که آنجا کار می‌کردند. مأموران حکومتی هم چون دستشان به جای بند نبود، پرسجو را با همان 2 نوجوان به پایان رسانده بودند. پادشاه به همراه دخترش در بالاترین قسمت ایوان قصر نشسته بود. دور تا دور آنها را هم مردمی که از دور و نزدیک سرزمین خودشان را برای تماشای مسابقه رسانده بودند پر کرده بودند. در قسمت شمالی میدان اما اتفاق عجیبی در حال رخ دادن بود. هر 3 همسر جمال تاجر به همراه بچه‌هایشان در همان قسمت نشسته بودند و با هیجان منتظر شروع مسابقه بودند. سهیلا و ستاره و مادرشان شهربانو همه حواسشان به سمت مرکزی میدان جمع بود و هر از گاهی سهیلا با دیدن دختر پادشاه میگفت چقدرم که زشت، حیف اون همه طلا و جواهر که اون داره. ستاره هم در تایید و در ادامه حرفای خواهرش میگفت حالا بدبخت برنده امروز که قرار شوهر این دختر زشت بشه، ولی گردنبندش خیلی قشنگه، مگه نه سهیلا؟ سودابه با شنیدن کلمه گردنبند به سمت مادرش برگشت تا ببینه گردنبندی که اونقدر از سنگینیش گله و شکایت میکرد هنوز به گردنش هست یا نه. درست در سکوی بالای این 4 نفر همسر دوم مرد تاجر با دخترانش نشسته بودند و هر کدام به سمتی نگاه میکردند و کمی آن طرفتر زنی تنها با بار و بندیلی مختصر که مشخص بود از راه نزدیک خودش رو به آنجا رسانده بود نشسته بود. او هم همسر، یا بهتر است بگوییم هوای 2 زنی بود که آنجا نشسته بودند. به محض برگشتن سودابه به سمت مادرش چشمش به سکوی بالاتر از خودشان افتاد. زنی بود درشت هیکل و چاق با 4 دختر شبیه به هم که از بزرگ و کوچک کنارش نشسته بودند. دیدن آنها البته اهمیتی برای سودابه نداشت. چیزی که توجهش را جلب کرده بود گردنبندی بود که روی گردن زن فربه خودش را نشان میداد. گردنبندی شبیه که نه، درست به شکل همان گردنبندی که پدرش برای مادرش گرفته بود. در ابتدا سودابه با خودش اینطور فکر کرد که شاید این یکی هم از آن 2 امانتی بود که قرار بود پدرش به دست صاحبانش برسد باشد. حالا بر اساس اتفاق صاحبش را آنجا دیده. سودابه اما متوجه نگاه مادر شهربانو نشد که او هم دقیقاً داشت به همان زن نگاه میکرد. همه چیز آرام بود تا این که با آمدن اولین گروه از جارچی ها شروع مسابقه اعلام شد. در این مسابقه خبری از جنگ و خونریزی و کشت و کشتار برای انتخاب خشن‌ترین یا قوی‌ترین فرد نبود، اما جمعیت جمع شده حتی بیشتر از جمعیتی بود که برای چنین مسابقاتی گرد هم می آمدند. با شروع مسابقه همه حواس به سمت مرکزی میدان جلب شد. اولین شرکت کننده مرد جوانی بود که با ظاهری ناراحت و عصبانی جلو آمد. روی 4 پای روبروی داوران و سوال کنندگان نشست. داوران اول اینطور پرسیدند آیا در زندگی کاری کرده ای که با انجام آن زندگی جان و مال افراد دیگری را به خطر بیاندازی؟ مرد جوان جوری ساکت نشسته بود که انگار هیچ سوالی را نمیشنید تا بخواهد به او جوابی بدهد. داور دوباره سوال خودش را تکرار کرد و این بار هم جوابی نشنید. برای بار 3 همین موضوع تکرار شد و این بار قبل از اینکه داور اول مسابقه مرد جوان را اخراج کند، پادشاه با عصبانیت از روی تخت بلند شد و خطاب به مرد جوان گفت آی بیابانی، توی یک لاقبا آمدی اینجا تا ما را به سخره گیری، برای خودت مضحکه بسازی؟ مرد جوان بیشتر از این نتوانست جلوی خودش را بگیرد و متقابلا از روی 4 پایه بلند شد و گفت هر بلایی که میخواهی سرم بیاور ای پادشاه خونخوار، ولی این را بدان من فقط به اینجا آمدم تا به مردم نشان بدهم که شماها برای چند لحظه شادی خودتان حاضرید از آدمها به عنوان عروسک قیم شب بازی استفاده کنید، اما خبر ندارید که خیلی وقتها خودتان ممکن است مترسک مردم بشوید. با گفتن این حرف
صدای قهقهه مردم بلند شد و بعد هم همه چیز به هم ریخت و سربازان مرد جوان را بیرون بردند و بقیه هم سعی در آرام کردن مردم داشتند. در همین زمان همسر دوم مرد تاجر با خنده گفت: مرد با یک حرف همه رشته‌هایی که شاه و دخترش را رشته کرده بودند را پنبه کرد. شهربانو و دخترانش این حرف زن را شنیدند و از آنجایی که سودابه خیلی دوست داشت سر از این کار زن در بیاورد به سمتش برگشت و با خنده گفت: دقیقا همینطور است. راستی چقدر عجیب است که شما هم همین گردنبند را دارید. زن با تعجب زیاد به سودابه گفت: چی؟ منم؟ یعنی چه کس دیگری هم از این گردنبند دارد؟ سودابه با مادرش اشاره کرد که برگردد. شهربانو که تمام این مدت داشت به مکالمه آن دو نفر گوش میداد با آرامش به سمت زن برگشت و زن با دیدن گردنبندی که این گردن او بود برآشفته شده بود و با چهره سرخ شده در حالی که بی‌شباهت به لبو نبود از جا بلند شد، انگار که قصد کرده بود همین الان سوار بر اسب شود و بی‌وقفه سر تا سر جهان را بتازد تا شوهرش را پیدا کند و بابت این موضوع زنده زنده کبابش کند. اما خب زیاد طول نکشید که هر دو زن و همچنین سومین زن که بیخبر از همه جا بودن متوجه حضور جمال بین شرکت کنندگان در مسابقه شدند. اما خب زیاد طول نکشید که هر دو زن و همچنین سومین زن که بیخبر از همه جا بودند متوجه حضور جمال بین شرکت کنندگان در مسابقه شدند. جمال به عنوان سومین شرکت کننده قرار بود وارد میدان پرسجو بشود و چون عجله داشت میخواست که زودتر بیاید و در حین درگیری و بحث و جدل با نگهبانها بر سر این موضوع توسط هر سه زن دیده شد. شهربانو اولین نفری بود که شوهرش را شناخت، اما به خودش امید داد که حتما اشتباهی پیش آمده و این موضوع غیر ممکن به نظر می آید و بعد هم به ترتیب زن عصبانی و سومین همسر جمال او را دیدند. زن سوم از دیدی خودش مطمئن بود ولی به خاطر تعجب و شگفتی توأم با عصبانیت و ناراحتی که داشت انگار که فلج شده باشد نمی توانست آنجا را ترک کند. همسر دوم مرد تاجر هم که دست کمی از همسر سوم نداشت با عصبانیت فزونتر از قبل به حالت نیمه هوشیار در آمده بود و دخترانش بیخبر از همه جا در حال تلاش برای بهتر کردن حال مادر خود بودند. نفر دوم روی چهارپایه نشسته بود و یکی پس از دیگری در کمال آرامش به سوالات پاسخ میداد و لبخند روی لب پادشاه و دخترش رفته رفته پررنگ تر می شد تا اینکه نوبت به سوالات آخر رسید. از دوم مرد اینطور سوال شد: آیا تو به خاطر عشق و علاقه حقیقی طالب ازدواج با شاه دوخ هستی یا دلیل دیگری دارد؟ و بعد همین که آیا تو قبل از امروز دل در گروی زن دیگری داشته یا نه؟ مرد با همان چهره مصممی که داشت با یک جواب بله به سوال اول و یک جواب خیر به سوال دوم داشت پیروز مسابقه و به عنوان داماد آینده شاه معرفی می شد که ناگهان مرد قد بلند و لاغری از بین جمعیت فریاد زد: اون یک دروغگوه، اون یک دروغگوه. همه به سمت صاحب صدا برگشتند. با اشاره پادشاه مرد را تا وسط میدان آوردند و او شروع به صحبت کرد که این مرد تا همین یک ماه پیش داماد خانواده ما بود. سالها قبل شاگرد پدرم بود و بعد با مظلوم نمایی و دروغ همه ما را فریب داد. با خواهرم ازدواج کرد. بعد از ازدواج کاری کرد که پدرم از غصه بمیره. اینقدر ما و خواهرمون رو اذیت کرد که مجبور شدیم به خاطر نجات خواهرمون دست از همه ارث و میراث پدری بکشیم، همش رو تسلیم این مرد دروغگو کنیم. ما مدت هاست که دور از مردم زندگی میکنیم و بر حسب اتفاق چند روز پیش من خبردار شدم که مأمورین شما برای پرسجو در مورد این مرد به محل زندگی سابق ما اومدن و اینطوری بود که من هم خودم رو به اینجا رسوندم
تا همین مرد رو رسوا کنم و هم انتقام این همه بلایی رو که سر ما آورده رو اینطوری بگیرم. این مرد یک شیاد دروغگوه و فقط به خاطر حرص و طمعی که داره به اینجا اومده و با کلک و فریب قصد داره به تخت حکومت بنشینه. با گفتن و شنیده شدن این حرف ها صدای پچ مردم بالا گرفته بود و مردی که روی چهارپایه نشسته بود نقاب آرامش از روی صورتش افتاد و هر آن ممکن بود نعره زنان به سمت برادر زن سابق خودش حمله ور بشه که باز هم با ورود نگهبانان به معرکه بعد از چند دقیقه آرامش برقرار شد. اما این اتفاقات درست مثل نمایش‌های مختلف سیک‌های خیابانی برای مردم بودند و تا مدت‌ها اسباب خنده آنها را در تنهایی و کوچه و خیابان و مهمانی‌ها فراهم می‌کردند. و این چیزی بود که پادشاه و دخترش به خاطرش بسیار خشمگین بودند، چون انتظار پیش آمدنشان را نداشتند. بعد از گذشتن لحظاتی در حالی که فضای حاکم بر مسابقه در ظاهر آرام ولی در باطن پر التهاب بود، مردم منتظر بودند تا شرکت کننده سوم وارد میدان بشه. همگی پیش خودشان داشتن اینطور تصور میکردن که سومین مرد قرار است چطور رسوا بشود و آیا او بیشتر از 2 نفر قبلی باعث خنده آنها می شود یا نه. در برابر چشمهای منتظر تماشاگران و نگاه متعجب و ترسان همسران جمال، او در کمال آرامش و با حرص و طمعی که از رفتار و حرکاتش برای زودتر رسیدن به مقصودش پیدا بود ظاهر شد. روبروی سوال کنندگان و پادشاه و دخترش قرار گرفت. ستاره و سهیلا با فاصله کمی از همدیگر بعد از دیدن پدرشان سمت چپ و راست مادرشان قش کردند. 4 دختر دیگر مرد تاجر هم، یکی دست بر سر، یکی دست بر دهان، دیگری در حالی که اشک توی چشمانش حلقه زده بود و هر آن ممکن بود به حق بیفتد، دیگری هم در حالی که محکم گلویش را چنگ میزد کنار مادرشان نشسته بودند. اما بشنوید از احوالات سحبو. شهربانو عصبانی بود، بله بسیار ناراحت، خشمگین و پرکینه بود. بله در مدت زمان بسیار کمی به همه این حالات و احساسات دچار شده بود. همسر دوم جمال اما از شهربانو عصبانی تر و خشمگین تر بود و وجودش پر از فریاد. او میخواست از همان بالای بلندی خود را بر روی سر و گردن شوهرش بیاندازد و تا تلف شدنش گلویش را بفشارد. به خاطر دروغ‌ها، نیرنگ‌ها و کلک‌هایی که کرده بود و از خودش تصویر یک همسر و پدر وفادار و نمونه ساخته بود. همسر سوم مرد اما احساساتش ملایم‌تر از حبوهای خود بود که هنوز از وجودشان بیخبر بود. او که تازه اجاق زندگانی تقریباً از هم پاشیده شدهش را گرم می‌دید، حالا با به وجود آمدن چنین شرایطی تصمیم گرفته بود که دیگر هرگز به خانه‌اش برنگردد و برای همیشه به جایی دور برود و مانند یک غریبه ناآشنا زندگی کند. او اما هنوز نمی‌دانست که قرار است قلبش زخم بیشتری بردارد. جمال آماده پاسخ به سوالات بود. اولین سوال این بود که در نتایج تحقیقات ما اینطور آمده که تو تاکنون زنی اختیار نکرده ای. دلیل این کار تو چه بوده است؟ پرسیدن این سوال کافی بود تا همسر دوم جمال هم مثل ستاره و سهیلای قصه بیهوش روی دست دخترانش بیفتد. قطره اشکی بر روی گونه شهربانو چکید. همسر دوم جمال که در این جای داستان میدانیم که نامش زهره است، نگاهش را به زمین میدوزد. هیچ نشانی از تأثر یا نبود آرامش در چهره مرد دیده نمیشد. همه حاضران با چهره‌های متعجب، نگران و پرسشگر به مرد تاجر نگاه می‌کنند و همگی یک سوال در ذهنشان تداعی می‌شود: آیا این مرد جانشین پادشاه خواهد شد؟
جمال اینطور به اولین سوال جواب داد: نه، من تا همین الان که اینجا نشستم هرگز ازدواج نکردم، به این دلیل که همیشه میخواستم زمانی ازدواج کنم که از صمیم قلبم زنی رو دوست داشته باشم. من هرگز هیچ حس عاشقانه‌ای به هیچ زنی نداشتم تا اینکه چند ماه پیش به شاهدخت نگاهی میاندازد. شاهدخت را به طور اتفاقی ملاقات کردم و یک دل نه صد دل عاشق ایشان شدم. حالا همینجا هستم، آماده برای اینکه گردن زده شوم یا به دامادی پادشاه در بیایم. ثروت و البته سلاح من در این دنیا صداقت هم است که امروز با تکیه بر او به این میدان آمدم. پادشاه از شادی در پوست خود نمی گنجید، اما سعی می کرد این خوشحالی را پنهان کند. اما دخترش هیچ سعی برای پنهان کردن شادیش نداشت. حالا نوبت او بود که به مردمش فخر بفروشد بابت پیدا کردن چنین مرد لایق و شایسته‌ای. زهی خیال باطل. برگردیم به اوضاع و احوال هووها. دخترانشان اوضاع کاملا به هم ریخته بود. همسر دوم جمال به هوش آمده بود و هر چقدر دخترانش برای مهار او تلاش می‌کردند بیفایده بود. او حرف از کشتن شوهر می‌زد که کسی نمی‌دانست کیست. زن فقط می‌گفت میکشمش. دخترانش اما سعی داشتند مادر را آرام کنند تا به تماشای مصیبت خود نشسته بدانند. دست آخر پدرشان خود را چطور از این مهلکه عاشقین دروغین بیرون می‌کشد و سپس چگونه در ورطه سهمگین مادرشان گرفتار خواهد شد. سهیلا و ستاره هم به هوش آمده بودند و به مادر نگاه می‌کردند و های های گریه می‌کردند و به هم نگاه می‌کردند و بر سرشان می‌زدند. سودابه اما ساکت بود، ولی بیشتر از خواهرانش خشم به دل داشت. اما او خود را مهار کرده بود و مهره‌های شطرنج به هم ریخته ذهنش را سامان می‌داد تا شاید سر از این معما در بیاورد. زهره، سومین همسر جمال، با دست مشت شده زیر چانش به تماشای این مضحکه که برایش بسیار غمگین بود نشسته بود. هیکل بدقواره، سر بدون مو، تن و بدن فربه جمال با آن ظاهر آرام و مشخصی که به خود گرفته بود بدقواره ترش کرده بود و خنده دارتر. اما این هیکل خنده‌آور برای عده‌ای گریه‌آور بود. سوال دوم از جمال پرسیده شد و هیاهو در آن طرف کوه‌ها کمی پایان گرفت. سوال این بود: قصد تو از ازدواج با شاهدخت آیا حکومت بر این سرزمین است یا تنها یاوری و وفاداری بودن برای ایشان؟ درست مثل اینکه جمال از قبل جواب همه این سوالات را از بر کرده باشد. بدون ذره مکث گفت: هر دو. سر صدایی از میان جمعیت بلند شد و لبخند روی لبان پادشاه و دخترش خشکید. جمال اینطور ادامه داد: همانطور که گفتم من با صداقت کامل پا در این میدان گذاشتم. پس هر آنچه که میگویم چیزی جز حقیقت ماجرا نیست. بله، من قصد حکومت برای مردم را هم دارم، اما طمع خزانه سلطنتی را ندارم. حرص تاجگذاری را ندارم و میخواهم که در کنار شاهدخت مانند یاوری وفادار همراه با همدیگر برای روز به روز بهتر شدن اوضاع مردم و سرزمینمان تلاش کنیم. من در کنار ایشان خواهم ماند تا شاید کمی از بیمهری ها و کم لطفی هایی که در طی سالیان نسبت به ایشان روا داشتند را جبران کنم. نیمی از جمعیت به خاطر چنین حرف هایی که مشخصا دروغ بود و پر از تملق که تاجر بر زمان آورد شروع به ناسزاگویی کردند و نیم دیگر ترجیح دادند که فعلا سکوت کنند. پادشاه و دخترش طوری خوشحال بودند که انگار گوشهایشان در برابر تمام ناسزاگویی ها کر شده بود و فقط دروغ های جمال را می شنیدند و امیدوار به حقیقت داشتن آنها بودند. همسر دوم جمال آنقدر حرص خورده بود و خودخوری کرده بود که اگر در همان زمان و مکان او را می دیدیم
کاملا متوجه می شدیم که گوشت تنش آب شده و از عصبانیت لاغر شده بود. دختر کوچکش یکی از دستهایش را گرفته بود که به صورتش نزند و یکی دیگر از دخترها سعی در مهار کردن آن یکی دستش داشت که مشت بر سرش نزند. اما هر دو خواهر موفق به این کار نمی شدند و همزمان که زن دستهایش را بالا و پایین می برد، خواهرها هم این ور آنور می شدند. در همین حین هم همسر سوم جمال که خورشید نامی بود دست روی زانو گذاشت و با صدایی نه چندان آرام گفت: آخ امان از این همه سال دروغ و درویی که من از تو دیدم و باورم نشد جمال، تا اینکه به چشم دیدم. خورشید از جای خودش بلند شد و قصد رفتن کرده بود، اما سودابه و زهره این حرف خورشید را شنیدند. در میان گود مسابقه در کمال آرامش در حال برگزاری بود. اما این طرفتر روی سکوها انبار باروتی به راه بود که تازه شعله‌ای به جانش انداخته بودند. زهره به آرامی بلند شد، درست مثل تکان بال و پر مرغ دستهایش را تکاند و دخترانش را از آنها جدا کرد و سودابه هم همینطور از جای خود بلند شد. اخیره به خورشید بود که داشت از بین جمعیت برای خودش راه خروجی باز میکرد. زهره دست به کمر زد و تقریبا فریاد کشید: آی زنک وایسا ببینم. خورشید اما به راه خودش ادامه داد تا اینکه زهره بار دیگر جیغ کشید: مگر با تو نیستم کری، یا خودت را زدی به کر بودن؟ خورشید متعجب و عصبانی به سمت هووی خودش برگشت و با او روبرو شد و این آغاز ماجرای دیگری بود. زهره پله های پیش روی خودش را با عجله دوتا یکی بالا رفت تا خودش را به زن رساند. چنگی به شانه هووی خودش زد و با صدای بلند گفت: همین الان چه گفتی؟ خورشید که متعجب بود نتوانست حرفی بزند. زهره دوباره سوال خودش را تکرار کرد و این بار خورشید گفت: چی میگی زن حسابی؟ چی از من میخوای؟ حالا هر دو دست زهره به شانه های نحیف خورشید چنگ زده بودند. آنها را به شدت تکان میدادند. جماعتی اطراف این دو جمع شده بودند و سعی داشتند جدایشان کنند تا اینکه 4 دختر زهره به سمت شهربانو و دخترانش آمدند و از آنها هم درخواست کمک کردند. ستاره و سهیلا و مادرانشان حالی بدتر از آن 2 نفر داشتند، اما انگار دست سرنوشت آنها را در یک مکان و در یک زمان دور هم گرد آورده بود تا تشت رسوایی مرد تاجر را از روی بوم به زمین بیاندازد. هر طور که بود آنها هم حال و هوای حرفهای پدر کم و بیش بیرون آمدند و به سمت 2 هوو حرکت کردند. زهره فقط داد میکشید و به هیچ کس اجازه حرف یا حرکتی نمیداد تا اینکه سودابه بلندتر از او فریاد کشید: بس است دیگر. آهای زن همسایه، چه خبرت شده؟ اینجا رو گذاشتی روی سرت؟ هر کی نداند فکر میکند مار نیشت زده که انقدر هوار میکنی. زهره جا خورد از اینکه دختری جوان اینطور جلویش ایستاده و حرف میزند. کمی بعد با تته پته گفت: همش تقصیر این است. بهش میگویم بگو همین چند دقیقه پیش چه گفتی؟ همش از جواب دادن تفره میرود. خورشید در حالی که با دست چپش شانه راستش را گرفته بود گفت: من اصلا نمیدانم این زن در مورد چه چیز حرف میزند. من داشتم از بخت و اقبال بعد خودم گله و شکایت میکردم. به کسی کاری ندارم. که زهره انگار گم شده‌اش را پیدا کرده بود. همین چشمش را باز کرد، با دست و سر به اطرافیانش اشاره میکرد و تون تکرار میکرد: همینو میخوام بگی. تو اگه از بخت و اقبال خودت داشتی شکایت میکردی، چرا اسم شوهر من آوردی؟ بوم! بالاخره انفجار رخ داد. چند لحظه سکوت و بعد خورشید چهره به چهره زهره ایستاد و گفت: شوهر تو؟ من از شوهر خودم بد میگفتم. منو به زندگی تو چی کار خانوم؟ زهره گفت: تو به اون مردی که اونجا نشسته و توی چند قدمی دامادی پادشاه نگاه کردی و این حرف رو زدی. خورشید گفت: بله، چون اون مرد مثلا شوهر من بخت برگشته است که حالا بعد از چند سال زندگی
مثل آدمای بیار اینجا نشسته و داره ماجرای عشق و عاشقیش رو با صدای بلند جار میزنه. شهربانو و دخترانش با تعجب و حیرت به دو طرف نگاه میکردند و به حرفهای آنها گوش میدادند. هیچ کدام از آنها توان باور این حقیقت را نداشتند. ناگهان دستان قوی زهره از روی شانه‌های خورشید سر خورد و افتاد. او با دهان باز و چشمانی به خون و اشک نشسته بدون این که پلک بزند داشت به خورشید نگاه میکرد. در همین حین بود که ناگهان سودابه متوجه تکه پازل گم شده خودش شد. یک گردنبند دیگر، درست عین گردنبند مادرش، روی گردن خورشید بود. سودابه چند باری پر زد و در میان نگاه‌های متعجب و حیران نگاه پرسشگر خودش را بین هر سه زن چرخاند و بله اینجا بود که زیر لب گفت کیش و مات. در میانه چنین هرج و مرجی ناگهان صدایی از وسط گود بلند شد. جمال طوری پادشاه و دخترش را افسون کرده بود که آنها حاضر نشده بودند تا خطر دوباره مسخره شدن توسط شرکت کننده های بعدی و اتفاقات دیگری که ممکن بود بیفتد را به جان بخرند و همانجا تصمیم گرفتند که جمال تاجر را که خودش را به نام جمال پارچه فروش معرفی کرده بود را به عنوان داماد پادشاه انتخاب کنند. بخشی از جمعیت مشغول هلهله و پایکوبی و شادی شدند. بخشی دیگر ناسزاگویی داشتند. اطراف میدان را کم کم خالی می کردند و عده سومی هم بودند که به امید پیش آمد تازه‌ای همچنان نشسته بودند و تماشا می کردند و منتظر ماندن را ترجیح می دادند. حالا هر سه زن هم متوجه هوا بودنشان شده بودند. سهیلا و ستاره گریه می کردند و به محض ساکت شدن و نفس گرفتن 4 خواهر ناتنیش شروع می کردن به زاری کردند. شهربانو و خورشید سکوت را به فریاد ترجیح داده بودند و زهره هم در حالتی نزدیک به بیهوشی به طرفی افتاده بود. هنوز جمال و فامیل جدیدش خبر از این رسوایی نداشتند. جمال به کنگره قصر برده شده بود و در آنجا مشغول خوشوبش و معاشرت با پادشاه و شاه دخت بود. این بار نوبت شهربانو بود. شهربانو پشت به جماعت شروع به حرکت کرد و بعد از چند لحظه درست در وسط میدان ایستاده بود و با صدای بلند فریاد کشید: آی مردم، آی همه آن خوشباوران که دروغ‌های این مرد را شنیدید، پس این حقیقت من را هم بشنوید. این مرد در آن طرف در دریاها خانواده‌ای دارد و من همسر او هستم. ما صاحب 3 دختر هستیم. تا امروز نمی‌دانستم دست روزگار یعنی چه، ولی همین چند لحظه پیش فهمیدم که من 2 تا هوو هم دارم. بخش سوم، جماعتی که آنجا بودند بالاخره به چیزی که می‌خواستند رسیدند. یک پیش آمده غیر منتظره و البته سهمگین. همه جا سکوت بود و همه مردم بی هیچ حرکتی به حرفهای شهربانو گوش می‌دادند. او اینطور ادامه داد: سالها پیش این مرد جوان یک لاغبا بود که شاگردی پدرم را می کرد و از بد حادثه چند سال بعد داماد پدرم شد و تمام ثروتش را زیر بال و پر گرفت و مال خود کرد و شد جمال تاجر. ملک و املاک و ثروت و کشتی ها برای او شد و من بیخبر از نیرنگ و حرص تا سالها با او زندگی کردم و حالا فهمیدم این مرد لطف بزرگی در حقم کرده و من را سالهاست هوودار کرده. جماعت خندیدند. عده‌ای هم سرشان را به نشانه تأسف تکان می‌دادند و در آن حالت مذاب گداخته آتششان سردتر از شاه دخت بود. جمال دستپاچه از اینکه چطور این اتفاق افتاده نمی‌توانست اوضاع را کنترل کند. نمی‌دانست اوضاع را کنترل کند یا پا به فرار بگذارد.
گیج و منگ به اطرافش نگاه میکرد تا 2 همسر دیگرش را هم پیدا کند، ولی موفق نمیشد، تا اینکه آن دوتا هم همراه با دخترانشان به کنار شهربانو آمدند. زهره بیامان فریاد میکشید و میگفت مگر تو نبودی که همیشه بعد از اینکه از سر سفره‌های رنگین من بلند میشدی میگفتی خدا را شکر که تو را نصیب من کرد، تویی که هنرمندی و به خانه من گرمی و صفا میآوری. مگر تو نبودی که دست روی سر هر 4 تا دخترت میکشیدی و میگفتی شماها وارث ثروت من هستید؟ زهره بعد از اینکه با داد و فریاد و چشمهای اشکبار این جمله را گفت، شهربانو لبخند کجی زد و گفت پس از کیسه خلیفه بخشیدن را هم بلد بودی ای مکار؟ میخواستی ثروت خانوادگی من و بچه های من را به حلقوم یک مشت بی سر و پای همیشه گشنه بریزی؟ گفتن همین چند کلمه کافی بود تا زهره و دخترانشان مثل خروس‌های وحشی جیغ زنان به سمت شهربانو حمله ور بشوند. حمله ای سخت که جدا کردنشان جز با دخالت نگهبانها امکان پذیر نبود. حالا جماعت پراکنده شده هم دوباره برگشته بودند و به جای مسابقه تشخیص راست و دروغ داشتن صحنه‌های جنگ هووها و دخترانشان را تماشا می‌کردند. درست مثل جنگ گلادیاتورها در روم باستان. قرار بر این شد که به حکم پادشاه همگی به تالار قصر بروند و آنجا این مصیبت پیش آمده را حل و فصل کنند و اصلا این پدر و دختر بفهمند که اوضاع از چه قرار بوده. این خانواده بزرگ و پرماجرا ساعتی بعد در تالار قصر، در حالی که جمال شرمنده بود و همسرانشان خشمگین و دخترانشان ناراحت و غمزده بودند، ایستادند. شاه دخت دستور داده بود تا 2 شاگرد نوجوانی که به صورت سوری در دکان سوری جمال مشغول به کار بودند را بیاورند. او به قدری عصبانی بود که قصد کرده بود همه افراد دخیل در ماجرا را از صدر تا زیر به کام مرگ بکشاند. آن 2 نوجوان به همراه چند نگهبان در حالی که سخت ترسیده بودند چندی بعد وارد تالار شدند. به محض ورود یکی از آنها که مشخص بود بزرگتر از دیگری است خودش را به پای پادشاه انداخت و طلب بخشش کرد. پادشاه هم در حالی که داشت با عصای طلاکوب به شانه این مرد جوان ضربه آرامی میزد گفت من کاری نیستم، باید از دخترم بخواهید که شما را ببخشد. جوان دوم هم خودش را به پای شاه دوخ انداخته بود و بریده میگفت ما همه این کارها را برای خوشبختی شما انجام دادیم. شاه دخت عزیز. ناگهان جوان اول ساکت شد. سر بلند کرد و به چهره برادرش نگاه کرد. مشخص بود که او تمرکز کرده تا در میان گریه مصنوعیش به خاطر حرف برادرش به قهقه نیفتد. هم او و هم برادرش لبهایشان را به هم می فشردند تا مبادا شاه دخت او را هم به خنده بیجا مجازات کند. شاه دخت بالاخره شروع به حرف زدن کرد. از جا بلند شد. با قدم‌های بلند آهسته خودش را به جمال رساند و چهره به چهره او ایستاد و گفت خب حالا همگی دور هم جمع هستیم. نیم نگاهی به 3 هوو و فرزندانشان انداخت. تعریف کن این که چطور به آن کله پوکت رسید که چنین طرح و نقشه‌ای برای ما بچینی. جمال نگاهش را سعی داشت به زمین بدوزد، ولی چون شکمش جلوتر از خودش بود پس خواه و ناخواه به جای زمین به شکمش زل زده بود و داشت کلمات را در ذهنش کنار هم میچید تا بتواند جوابی آماده کند. جمال با خودش فکر کرد که از چیزی که میترسد سرش آمده و حالا همه تمام ماجراهایی که در طول سالها از آنها پنهان کرده بود را فهمیدند و بدتر اینکه کجا و چطور و در چه شرایطی مطلع شدند. او حالا باید انتخاب میکرد. در یک طرف ماجرا یک همسر بسیار ناراحت و دلشکسته، 2 همسر بسیار عصبانی، 6 دختر طلبکار و باز هم عصبانی و البته ثروتی که کم نبود و او هم
برای حفظ و البته اضافه کردن بر آن ثروت تلاش کرده بود. و یک دختر با ذهنی پر از سؤال پیچ در پیچ و در طرف دیگر ماجرا هم دختر بد اخلاق پادشاه اما با ثروتی هنگفت ایستاده بود و البته ولیعهدی پادشاه برای او. جمال فکر میکرد با کمی ابراز پشیمانی و عاشقانه های دروغین و کمی تملق میتواند دل پادشاه و دخترش را نرم کند، اما در عوض به چیزهایی که دست پیدا میکرد که در بهترین حالت هم فکرش را نمیکرد. او حتی حاضر بود چند سال هم زندان و سیاه چاله ها را تحمل کند، اما همچنان امیدوار بود که شاه دخت به خاطر رهایی از حرف و تمسخر مردم هم که شده در نهایت تن به ازدواج با او خواهد داد و بعد از ازدواج با شاه دخت جمال هر طور دوست داشته باشد میتواند رفتار کند. او حتی به این هم فکر میکرد که اگر به هدفش برسد میتواند دوباره سراغ زنها و بچه هایش هم برود و با دلجویی از آنها دوباره اوضاع را به شرایط سابق و حتی بهتر از آن تبدیل کند. اما خب یکی باید به جمال میگفت که همین جایی که الان ایستاده ای عاقبت خوشخیالی و طمع زیادی هست که داشتی. بهتر از کمی هم نیمه خالی لیوان را ببینی و متوجه حقیقت ماجرا باشی. جمال سر بلند کرد و گفت ای شاه دخت جوان، هر مجازاتی که از سمت شما باشد و شما صلاح بدانید می توانید در حق من انجام دهید. میدانم که کار اشتباهی کردم، اما فرصت پیدا نکردم که در مورد اشتباهاتم به شما توضیح بدهم. بله، من همسر این زنها و پدر این بچه ها هستم، ولی گناه من چیست که گرفتار عشق شما شدم و شبانه از شهر و دیار خودم برای وصال با شما کوچ کردم. من از اینها دور شدم که به شما برسم. به خاطر شما و به دستور شما من با هر سه این زنها متارکه خواهم کرد. بچه هایشان را هم خودشان می توانم پیش خودشان نگاه دارند و شما هم حتی اگر من را محکوم به هزاران هزار شلاق یا سالها حبس محکوم کنید، من با جان و دل می پذیرم. جمال مرد باهوشی بود، اما همانطور که گفته شد خوشبینی بیش از حدی که داشت جلوی استفاده درست از هوشش را می گرفت. همه این حرفها زده شد، اما کسی پیش بینی نمی کرد که در یک حرکت ناگهانی زهره مجسمه سنگی کنار دستش را بردارد و به یک جست خودش را نزدیک جمال برساند و با آن مجسمه سر شوهرش را بشکند. دوباره فریاد و هرج و مرج. جمال با سر خونی و شکسته کناری نشسته بود و ناله می کرد. سهیلا و ستاره به همراه 4 خواهری که تازه پیدایشان کرده بودند مثلا گریه می کردند. اما زیر چشم لباس ها و جواهرات شاه دخت را بالا و پایین می کردند و شاید اگر از آنها سوال می کردند آنها از بابت اینکه پدرشان به خاطر یک ثروت هنگفت می خواست مادرشان را طلاق دهد و با شاه دخت ازدواج کنند ابراز رضایت می کردند. زهره اما کمی از آتش خشمش کم شده بود، چون بالاخره توانسته بود عصبانیتش را روی سر شوهر نابکارش خالی کند و ساکت‌تر از همه خورشید بود. جلو آمد، گردنبندش را باز کرد و جلوی جمال انداخت و بعد از لگدی که نثارش کرد گفت مادر بزرگم به گربه های نمک نشناسی که مدتها بزرگشان می کرد اما آنها دستشان چنگ می زدند لگدی حواله می کرد و می گفت حیوان نمک نشناس لایق لگد زدن است. حالا من هم به این گربه نمک نشناس بی حیا که تو باشی لگدی حواله می کنم که یادت بماند خورشید اولین نفری بود که از تالار قصر خارج شد. بعد از آن هم نوبت زهره بود که به تایید حرف و کار هوویش لگدی جانانه نثار شوهرش یا بهتر است بگویم شوهر سابقش بکند. گردنبندش را طوری با حرص بکشد که پاره شود و بعد هم با صدای بلند بگو که سرت را با ابریشم فروختی. زهره هم همراه دخترانش در حالی که هنوز صدای فین و فین دماغشان می آمد از قصر بیرون رفتند.
شهربانو لگدی به شوهرش نزد، بلکه دست به جیب مخفی او برد و هر چی که از کلید و سند و غیره بود را برداشت و گفت کتکی از طرف من نمیخوری فلک زده، چون مطمئنم در محبس نوش جان میکنی، هرچند که اشکالی هم ندارد، چون بالاخره عشق و عاشقی آن هم توی این سن و سال درد و رنج هم دارد. دیگر کتک و از دست دادن ملک و املاک هم یکی از این دردهاست. البته این را هم بگویم که ثروت تو از دست نرفت، بلکه به دست صاحبش برگشت. سودابه در آخرین نگاهی که به پدر داشت میشد این را متوجه شد که پدر هم به خودت بد کردی و هم به ما. خودت را در چنان دردسری انداختی که هیچ کس نمیتواند کمکت کند. صبح فردا قرار بود چون این اتفاقات در مقابل دید همگان اتفاق افتاده بود، در مقابل چشم همان مردم حکم جمال تاجر اعلام شود. روز بعد در حالی که مرد شکم گنده خوشخیال با خاطری آسوده از اینکه حرفهایش بسیار تاثیرگذار بود و رفتار همسرانش هم بر تاثیر حرفهایش افزوده، فکر میکرد با چند ضربه شلاق سر و ته این قضیه پرماجرا به هم خواهد آمد. قرار بود جارچی حکمی را که شخص شاه دخت و نه پادشاه صادر کرده بود را بخواند و چند لحظه بعد این حکم خوانده شد. متن حکم از این قرار بود: مردم یکی در حالی که هر کدامشان حرف و طعنه و تمسخر و کنایه زیر لب میگفتند به سمت خانه هایشان در حرکت بودند. عده‌ای دلشان به حال جمال میسوخت و از صفت بدبخت پی در پی بعد از اسم آن استفاده میکردند و عده‌ای هم خوشحال بودند از اینکه این مرد دروغگو به سزای اعمالش رسید و عده دیگر هم معتقد بودند اگر قرار بر اجرای حکم عادلانه است، پس چرا خود پادشاه و دخترش عادلانه بر مردم حکومت نمی کنند؟ و این همه ظالم هستند و مثال بارزش هم داماد سابق پادشاه را نام می بردند. و جمال که با چشمهای گشاد شده به اطرافش که خالی از آدمها بود و چند نگهبان غول پیکر که منتظر بودند اون را به زندان ببرند نگاه می کرد. شاه دخت حکم کرده بود که به اندازه عمر هر 7 دختر جمال او در زندان بماند، یعنی سن هر 7 دختر با هم جمع زده و شمار سالهایی که میشد پدر باید در زندان میماند و به اندازه مهریه هر 3 زنش هم جمال باید شلاق میخورد. جمال به زندان انداخته شد و بالاخره دروغ روی زشت خودش را به آن بعد از آن سالها نشان داد. او به خاطر حرص و طمعکاری خودش تمام آنچه را که داشت به باد داده بود و حالا باید به جای داشتن یک خانواده خوشبخت و خانه‌ای با صفا بقیه عمرش را در زندان می‌گذراند. طی یک حرکت عجیب هم شهربانو و خورشید و زهره به همراه دخترانشان در یک خانه زندگی می‌کردند. شهربانو اموال پدریش را سر و سامان داد. زهره آشپزی و شیرینی پزی به اهالی شهر یاد میداد و خورشید هم خیاط باشی شده بود. دخترها هم خواهرانی که تا دیروز غریبه بودند امروز مثل دوستان چندین ساله با هم رفتار میکردند و این غیر منتظره ترین پایانی بود که جمال میتوانست برای خودش، همسران و فرزندانش تصور کند. خوشحال میشم همراهان عزیز که نظرتون رو برام بنویسید، منو لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید. شبتون بخیر.